عرض سلام و تقدیم ارادت با سلام و درود حق به روان پاک اشرف انبیا در نشستی زنده و مستقیم دیگر با شما به ادامه آیه شماره 87 از سوره دوم قرآن می‌پردازم. قبل از آغاز به این کار مهم از این فرصت بهره می‌گیرم و میلاد با سعادت رسول اکرم رو به همه مسلمین و به همه موحدین جهان تبریک می‌گویم و در برنامه امروز با اشارات بسیار کوتاهی به بعضی از اوراق زندگی رسول اکرم می‌پردازم و انشاءالله باز می‌گردیم و به ادامه تشریح آیات قرآن می‌پردازیم. خدمات رسول اکرم و عالم بشریت هم در قالب یک رسول و نماینده خدا و هم به عنوان یک انسان قابل تقدیر و قابل تذکار و قابل شناسایی است. در مقدمه برنامه امروز اشاره کوتاهی میکنم به تذکر دوست ارجمندی که در مورد سرفه ها و ناراحتی های سینه ای که من دارم در موقع صحبت کردن موعظه های مفیدی ارائه کردند که ناشی از محبت و بنده نوازی ایشان هست و من صمیمانه از محبت ایشان کمک میکنم، تشکر میکنم و از کمکی که در این زمینه به من کردند مدیون ایشان هستم و نصایح ایشان رو به کار میبندم و امیدوار هستم که جلوی این عارضه تا حدودی گرفته بشه. ولی علت سرفه های مداوم غیر از کسالت و خستگی طول مدت برنامه هایی است که ما هر روز که چند ساعت برنامه زنده پخش میکنیم و چند ساعت هم برنامه ضبط شده تولید میکنیم و کارهای عقب افتاده رو سعی میکنیم که با تسریع بیشتر انجام بدهیم و برای هر یک ساعت تهیه برنامه لااقل 3 ساعت زمان لازم است و فرصت کوتاه است و مطالب ناگفته بسیار و ما در این وادی دست و پا میزنیم و سعی میکنیم که در حد امکان خادم باشیم. از محبت همه شما دوستان در روزهای گذشته و از حمایت‌های شما، از کمک‌های شما صمیمانه سپاسگزاری میکنم. توفیق روزافزون همه شما خواهران و برادران ارجمند رو از درگاه هدیت مسئلت دارم. این ایام مصادف هست با واقعی سعید تولد حضرت رسول اکرم پیامبر الهی که سنت و رسالت او جهان را آماده دریافت و قابلیت منتهای معدلت و تعالی نمود. قرآن در ارتباط با او آیه‌ای دارد که بسیار خیال انگیز و بسیار روحانی و بسیار عرفانی و در عین حال عملی و قابل وصول و قابل درک است. می‌فرماید که ان الله و ملائکته به درستی که الله و فرشتگان او یصلون علی النبی
در حال صلات فرستادن به نبی هستند، به این نبی هستند، یا به او صلات می فرستند، هم الله و هم فرشتگان الله. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی. بعد از اینکه این اطلاعیه رو خدا به ما میدهد که چنین واقعیتی در هستی وجود دارد، یعنی همیشه الله و فرشتگان الله به او، به این نبی مورد بحث، ان نبی، صلات می فرستند. بعد از اینکه این بیانیه گفته می شود، این مبتدا و خبر گفته می شود، دستور صادر می شود، امر می شود که ای کسانی که دارای ایمان هستید، صلوا علیه، صلات بفرستید به او، و سلمو تسلیما، و با او در سلام و در سلم و در صلح و در آرامش و در اتحاد برایید، با سلام بر او صلات بفرستید، سلامی که حاکی باشد و نشانه‌ای باشد از تصمیم و فعلیت شما، که نشان دهنده این حقیقت باشد که شما تسلیم او هستید. یعنی سلام به این مفهوم است که به او اطلاع می دهید، او را آگاه می کنید که شما تسلیم همون چیزی هستید که او تسلیم آن چیز است. وقتی که شما تسلیم رسول اکرم می شوید، تسلیم محمد نمی شوید، تسلیم شخصیت محمدی نمی شوید، تسلیم شخصیت نبوی می شوید. پیامبر اسلام در قرآن دستور دارد که بگوید و گفته است، به او وحی شده است و دستور داده شده است که بگوید من بشری هستم مثل شما، اسم من هم محمد است و محمد مثل همه شما انسان هاست. تقاضا دارم که وکالت خدا را قبول نکنید، جای خدا ننشینید، با خدا تعارف نکنید و جملات خدا رو هم اصلاح نکنید. خدا میگوید، امر میکنم به تو، به مردم بگو که تو مثل مردم هستی. حال شما بگویید استغفرالله، خدا بی خود گفته، خدا اشتباه گفته، اگر میشود محمد مثل بقیه مردم باشد. خدا در قرآن گفته است به محمد، به مردم بگو که بدانند تو مثل همه مردم هستی، مگر در مواقعی که به تو وحی میرسد، در اون موارد و مواقع تو نبی مردم هستی، یعنی از طرف خدا برای مردم نبی هستی. اگر اصلاح کنم جمله خودم رو، یعنی تو خبر دهنده هستی در مواردی که این خبر به صورت وحی بر تو نازل می شود، بر تو فرو می آید به شکل و مکانیسم وحی، و تو از اون وحی آگاه می شوی و این آگاهی و معرفت رو به زبان کلام با مردم باز می گویی. در این زمان که تو وصل به مبدع وحی هستی و مبدع وحی به تو وصل است و مشغول ریزش است تا تنازل به پایان برسد و این بخش از وحی به کفایت برسد، به اتمام برسد،
و تو او رو تلاوت کنی. رابطه تو با وحی قطع می شود و تو انسان معمولی می شود. انسان معمولی شدن یعنی انسانی که با وحی نبوی، نه با هر نوع وحی. ما هرگز وحیمان از خدا قطع نمی شود. همه ما دریافت وحی می کنیم که توضیحش رو در برنامه دیگر خواهم گفت و در برنامه های قبلی هم گفتم. سخن من در اینجا مربوط به وحی نبوی است، اون وحیی که شما خبر از اون وحی می دهید. وحی است و نبوی است. ممکن است که وحی به یک نفر بشود ولی نبوی نباشد. یعنی وقتی به مادر موسی وحی می شود که موسی را در آب رها کن، در یک ظرفی، در یک محفظه قرار بده و در آب رها کن، وحی است و امر است. اما وحی نبوی نیست. یعنی مادر موسی دستور ندارد که تلاوت کند آنچرا که به او وحی شده است و بگوید که خدا به من گفته است که چنین کن. ما از خدا می شنویم که به او چه گفته است. از خود مادر موسی هیچ نشنیده ایم در تاریخ که خدا به من چنین گفت. وحیی که به او رسیده وحی نبوی نبوده، بلی وحی بوده. چطور وحی بوده؟ هر وحی بوده که او آگاه شده از امر خدا و اطاعت کرده امر خدا رو. یا وحیی که به مریم میرسد وحی نبوی نیست که مریم به تو وحی میکنیم که اینطور بگو. چنین چیزی نیست. به او وحی میشود که پذیرای یک جریانی بشود، پذیرای یک مقررات و مراسمی بشود، در یک فعل و انفعالی درگیر بشود، یک کاری رو انجام بدهد. وحی نشده است به مریم که اینها رو تلاوت کن. مقصود این که پیامبر وقتی میگوید که خدا به من گفته است که به شما بگویم، وحی کرده است به من که به شما خبر بدهم که من محمد بشری هستم مثل همه بشرها، مثل همه انسانها. نوعاً من بشر هستم، مگر در مواقعی که من مورد وحی قرار میگیرم. چه وحی؟ وحی نبوی. به من وحی میشود که بگو محمد آنچه را شنیدی. این یعنی نشان میده که فرق وحی با وحی نبوی چیست. که وحی نبوی وحی است که نبی به طور کلی یعنی خبر ده، یعنی پیام ده، یعنی پیام آور، یعنی پیام بر، یعنی پیام خدا رو میبرد و برای شما میآورد. نبی به این معناست. پس پیامبر در حالت معمولی مثل همه انسان هاست. در مواقعی که وحی دریافت میکند انسان به خصوصی می شود که یک سیم رابط می شود، یک وسیله ارتباط و اتصال می شود. یعنی وحی خدا از طریق تلاوت او به شما وصل می شود. وقتی پیامبر ابلاغ امر می کند، در واقع ابلاغ او و تلاوت او باعث اتصال مفهوم وحی به شما به عنوان شنونده می شود. بیشتر در مورد این پروسه و در مورد این مکانیسم باید صحبت کرد. اما قصدم این بود که خدا در مورد او می گوید که خدا و فرشتگان او بر این نبی، بر نبوت او صلوات می فرستند. ای کسانی که دارای ایمان هستید، ایمان به خدا، به او سلام کنید، به او سلام بفرستید، به او سلام کنید، سلامی که در اون سلام علامت تسلیم شدن به نبوت او باشد، نه به خود او. هیچ کس لازم نیست تسلیم محمد، شخص محمد بشود.
ولی در این آیه دستور داده است که به او علامت بدهید، به او نشان بدهید، به او خبر بدهید که تابع خبری هستید که او دریافت میکنه و پیرو خبری هستید که او دریافت میکنه. تسلیم هستید به آنچه که او به او تسلیم است، تسلیم هستید به آنچه که خدا به او دستور تلاوت داده است، یعنی به تلاوت او که در واقع ابلاغ آیات الهی است، تسلیم هستید. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی، به درستی الله و فرشتگان او در حال صلات فرستادن و صلات انجام دادن بر نبی هستند. یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه، شما هم صلات بفرستید بر او و سلمو و سلام کنید به او، سلامی که نشانه و پرچم و علامت تسلیم شما به امری باشد که او دارای نبوت به اون پیام است. ای کسانی که ایمان آورده اید، صلات بفرستید به او و علامت بدهید که تسلیم پیام نبوی او هستید. یک لغت در اینجا بایستی که مفهوم بشود کاملا و اون واژه صلات است. صلات به معنای اتصال، به معنای وصال، به معنای وصلت. ما اول با چیزها بیگانه هستیم، بعد مرتبط می شویم، معرفت پیدا می کنیم به ارتباط خودمون با یک چیزی، و در مراحل بعدی این ارتباط به اعتصام می انجامد، ما معتصم می شویم، در واقع نگهدار می شویم، محافظ می شویم، یا چنگ میزنیم در ریسمان خدا، از حالت گرفتن و اخذ کردن بالاتر میرود به حالت چنگ زدن و چسبیدن و اعتصام ایجاد میشود. از ارتباط به اعتصام میرسیم، از اعتصام به اتصال میرسیم، متصل میشویم، و اگر در این اتصال دوام بیاوریم، اتصال به اتحاد می‌گراید و متحد می‌شویم، و وقتی که متحد می‌شویم مستحیل می‌شویم، استحاله می‌شویم و مستحیل می‌شویم، محلول می‌شویم، حل می‌شویم، مثل قندی که در آب حل می‌شود، محلول می شود، نابود نشده است، محلول شده است، عین آب شده است، اما هنوز آب نیست ولی با آب یکی شده. این حالت اتحاد و بعد مرحله انحلال، یعنی حل شدن در یک چیزی، اینها اول مرتبه با بیگانگی شروع میشه، بیگانگی به ارتباط میرسه، ارتباط به اتصال میرسه، به اعتصام میرسه، و از اعتصام به اتصال به اتحاد میرسه، و از اتحاد به استحاله‌ای میرسه که از اون استحاله به حالت انحلال یا حل شدن، مثل رودخانه‌ای که آب رودخانه وارد دریا وقتی میشه، اول وقتی که روی چشمه است و خیلی دور، آب که روی چشمه است از دریا خبری نداره. وقتی وارد رودخانه میشه و از دور رودخانه دریا رو میبینه، مرتبط میشه با دریا و معرفت پیدا میکنه، آب رودخانه در بستر رودخانه که داره به طرف دریا میره، دریا رو میبینه ولی مرتبط با دریا. تا زمانی که اعتصام پیدا میکنه به بستر رودخانه، به حبل الله
به بستر رودخانه میچسبه و استوار میشه و با بستر رودخانه و از بستر رودخانه و از صراط عبور میکنه و اعتصام او به اعتبار اعتصام او اتصال به وجود میاد. یعنی آب این رودخانه با وجودی که خارج از دریاست ولی به دریا وصله، یک آب هستند. تا زمانی که این اتصال به اتحاد میگراید، به مصب به رودخانه میرسد، به دریچه دریا میرسد و از این حالت اعتصام و حالت اتحاد وارد دریا میشود و به انحلال هویت میرسد، به فنای هویت و به بقای ابدیت و به بقای دریایی میرسد. یعنی فنای رودخانه‌ای پیدا میکند و بقای دریایی پیدا میکند. این معنی صلات است. صلات به معنای وصال، به معنای وصل شدن. میگوید که ان الله، به درستی، یعنی در این کار تردیدی نیست که الله و فرشتگان او وصل هستند. به کی؟ نگفته است در قرآن که ان الله و ملائکته یصلون علی محمد؟ چنین چیزی در قرآن ننوشته. اگر نوشته بود که همه قرآن کتاب شرک میشد. خدا در قرآن میگوید که من به نبوت پیامبر چسبیدم، وصل هستم به او. آنچه که او نبوت میکند، آنچه که او خبر میدهد، آنچه او تلاوت میکند زیر پرچم وحی از من به او رسیده است و اون پیام، پیام محمد نیست، پیام من است و محمد نقشی در آن پیام ندارد. اون پیام متصل به من است. ان الله و ملائکته، به درستی الله و وحی الله که فرشتگان الله باشند، یصلون علی النبی، متصل هستند به شخصیت نبوی محمد. این اطلاعی است که خدا میده و همونطور که در جلسات گذشته گفتم، هر بیان قرآنی یک تعهد خداست. یعنی خدا وقتی چیزی رو تعریف میکنه، تعریف خدا تعهد خداست. یعنی من تعهد میکنم که چنین چیزی واقعیت داره. من خدا تعهد میکنم به تو بنده خدا که خدا و وحی او یا فرشتگان وحی او متصل هستند در این انزال، در این فروریزی، این رودخانه نزول که فرو میریزد به دریای نبوت. رودخانه به دریای نبوت وصل است. جدایی بین اینها وجود ندارد. مکانیسم انزال رو تعریف میکند قرآن در ظرافت. و وقتی این مفهوم ما شد و خدا متعهد است که چنین باشد، راست بگوید و راست میگوید، ان الله و ملائکته یصلون علی النبی، حالا که وحی خدا به مقام نبوت او در حال اتصال است، جمله تمام می شود. جمله جدید. حال ای کسانی که ایمان آوردید، صلوا علیه، وصل بشوید. به کی؟ به محمد؟ نه، وصل بشوید به نبوت او. ملاحظه کنید یک کانسپتی، یک موضوعی به نام نبوت اینجا قرار داره. این وسط از یک سو خدا میگوید که الله به واسطه نزولات الله و به واسطه وحی الله متصل به این نبوت است،
ای کسانی که ایمان دارید، شما هم وصل بشوید به این نبوت. یعنی نبوت به صورت، بارها در برنامه های دیگر هم گفتم، به صورت یک ترانسفورمر اگر در نظر بگیرید نبوت رو، به صورت یک جعبه مبدلی که برق مثلا 220 ولت رو تبدیل به برق 12 ولت میکنه، یک جعبه. خدا میگوید که من و نیروی برق من به این سوی این ترانسفورمر متصل است، وصل شده به این ترانسفورمر با بعثت پیامبر به مقام نبوت. این سیم برق، این سیم وحی منزل می شود، فرو می ریزد، یک جاده، یک محملی به نام وحی وجود دارد. روی این مسیر، روی این محمل، یک محموله ای سفر می کند. این محمل، این جاده، این راه اسمش انزال هست، راه نزول هست. روی این راه نزول یک محموله ای حرکت می کنه به نام وحی، به نام پیام، پیامی که روی انزال حرکت می کنه و از طریق انزال فرو می‌ریزه در نبوت. قرآن می‌گوید که به درستی الله و وحی الله یسنون، نازل می‌شود، وصل می‌شود این راه و این طریق و این محموله به موضوع نبوت. بنابراین نبوت در زمانی که خبر می دهد، نبوت یعنی خبر دادن، به این خبر دادن، به این موضوع الله و وحی او وصل است. ای کسانی که ایمان دارید، شما هم از این سو، از سوی بشری، از سوی عالم مقید به جعبه‌ای وصل بشوید که یک سوی این جعبه در عالم مجرد است، یک دست جام باده و یک دست زلفیار. جام باده عالم وحدت است، زلفیار عالم کثرت است. یک دست جام باده و یک دست زلف یار، رقصی چنین میانه میدانم آرزوست. حضرت مولانا. یک دست مقام نبوت در جام می است، در مبدع وحی است. دست به معنای صراط، به معنای راه، به معنای انزال. جام می به معنای وحی. دست معنی اتصال و امکان و نائل شدن می دهد. یک دست باده و یک دست جام باده و یک دست زلف یار. زلف یار عالم کثرت است، عالم مجرد است. میگوید که مقام نبوت یک دست در عالم مجرد دارد و یک دست در عالم مقید دارد، یک دست در جام باده دارد، یک دست در زلف یار دارد. و خود او آرزو میکند که انسان باید به این جعبه، به این نبوت و به این واسطه و وسیله اتصال متصل بشود و در این دایره و در این محدوده به پرواز در بیاید، به سماع در بیاید، به رقص در بیاید،
دکته از شام باده بود، حیرت کنن آوره واقعا. پرواز فکر این انسان، پرواز فکر این بشر که انسان رو با تمام وجود به حیرت و شگفتی می آورد. یک دست جام باده بود، یک دست زلف یار، رقصی چنین میانه میدانم آرزوست. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه، ای کسانی که دارای ایمان هستید شما هم صلات کنید به او، همونطور که خدا صلات میکنه به او. به کی؟ به مقام نبوت، که از دو سو عالم مجرد و عالم مقید به مقام نبوت متصل هستند و از طریق این مقام نبوت، از طریق این کانسپت، از طریق این پدیده وحی الهی از این جعبه، از این موضوع عبور میکنه و این طرف وحی الهی حالت انزال پیدا میکنه، حالت کلام پیدا میکنه، قابل فهم میشه، قابل شنیدن میشه، قابل حس کردن و قابل معرفت میشه. در حالی که ما به اون طرف این ترانسفورمر یا جعبه مبدل هیچ آگاهی نداریم که چه چیزی وارد این جعبه میشه، اما ما میتوانیم با خبر بشویم که چه چیزی از این جعبه خارج میشه. چه وقت ما میتوانیم بفهمیم که از این جعبه چه چیزی خارج شده؟ وقتی که یک دوشاخ برق رو یا یک گیرنده سیم گیرنده برق رو، چون زمان ما دوشاخ و اینها بود، الان دیگه گیرنده های سیم شاخ ندارندش، کدام در واقع نوعی ساکت هستند، میگوید این سیم گیرنده رو وصل کن به این جعبه مبدل. اگر این ترانسفورمر رو در نظر بگیرید، خدا میگه من سیم خودم رو با برق 220 ولتی که تو نمیشناسی به این سوی جعبه وصل کردم. یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه، شما هم اگر میخواهید چیزی از این وحی بفهمید وصل بشوید از آن سو به همین جعبه. و وقتی وصل شدید، تلفن برقرار شد، سلمو، به او بگویید سلام بر تو. معنی این سلام این باشد، این سلام رمز بین من و تو باشد، این سلام معاهده‌ای بین من و تو باشد، شهادتی بین من و تو باشد که ای نبی، نه محمد، که ای نبی سلام بر تو و من تسلیم امری هستم، تسلیم وحی هستم که به تو نازل شده. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه، صلوا علیه نبی، نه محمد. درست است که شما نبی و محمد رو در یک قالب و در یک شکل میبینید، ولی اینها یک نفر نیستند و رابطه شما با این دو نفر که بر چشم شما یک نفر است یکی نیست. رابطه شما با محمد به عنوان یک بشر معمولی سوای رابطه شماست با اون نبی که در واقع پیام و وحی الهی رو باید تحمل کند، بگیرد، دریافت کند، مفهوم او بشود و در قالب کلام بگذارد و تلاوت کند تا من و تو فهم با آن پیدا بکنیم، مفهوم ما شود. مثل همیشه که توضیحاتی خدمت شما تقدیم میکنم، یک سوال هم دارم که قاعدتا اگر اون سوال رو نکنم محبوبیت بیشتری پیش شما خواهم داشت، ولی چون من احتیاج به محبوبیت ندارم
و احتیاج به رفع مسئولیت دارم. مجبور هستم که این سوال رو از شما بکنم که کجای قرآن به شما دستور داده شده یا به شما اجازه داده شده که شما به شخص محمد صلوات بفرستید؟ سوالم رو تکرار میکنم. وقتی ما میگوییم که اللهم صل علی محمد، ما به خدا دستور هم میدیم صلات بفرست بر محمد و آل محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد، یا صلات خدا باد، اگه اونجور هم معنی میکنیم که راضی باشید، سلام خدا باد بر محمد و آل محمد. این کار به عنوان یک تصمیم فردی کار بدی نیست. سلام خدا بر محمد باد ارتباطی با قرآن نداره، چون در قرآن نگفته سلام خدا بر محمد باد، قرآن گفته سلام من، اتصال من، صلات من و فرشتگان من بر نبوت محمد باد، بر نبی. ان الله و ملائکته یصلون علی نبی، علی نبی. هیچ چیز دیگری در این نمی گنجد. و خدا بلد بوده، اسم محمد هم یادش بوده. به این نام سوره داریم در قرآن. چطور میشه خدا نام این شخص رو فراموش کنه، پیامبر خودش رو نشناسه؟ ولی نمیگوید محمد، میگوید نبی. این نکاتی رو که عرض میکنم و اینقدر روش فشار وارد میکنم به این خاطر هست که ما نباید پایه های شرک رو در ایمان توحیدی خودمون نادیده بگیریم. کسانی که مایل هستند اطاعت از خدا تبدیل بشود به اطاعت از بنده های خدا، اینها سعی میکنن مرتب شخصیت های الهی رو از الوهیت، در مقام الوهیتی که دارن، خارج بکنن و اینها رو در قالب انسانی دارای مشخصات الوهیت بکنند. نبوت دارای الوهیت است. پیامبر به نام محمد، شخص پیامبر خارج از نبوت الوهیت ندارد. مسیحیان همین اشتباه رو کردند که دین توحیدی اونها در شناخت مسیح به کفر گرایید، به شرک گرایید و تا امروز هم ادامه دارد، به خاطر اینکه پیامبر رو از پیامبر به پیامدار تبدیل کردند و گفتن این دارای پیام است، یعنی پیام در او جنریت می شود، در او تولید می شود. و به جای این که بپذیرند که ما او رو و ایدناه به روح القدس در آیه 87 که ما او رو به روح القدس تایید کردیم، پروانه کار به او دادیم، پروانه کار او به وسیله روح القدس امضا شده و به او داده شده، پروانه نبوت او، پروانه پیامبری او، جواز پیامبری او به وسیله روح القدس به او داده شده، اما در تعریفی که در مسیحیت می کنند می گویند که مسیح همان روح القدس است. ببینید، یک واژه وجود دارد روح القدس، یک واژه دیگر هم وجود دارد مسیح، یک واژه وجود دارد محمد، یک واژه وجود دارد نبی. نبی رو به جای محمد نگذارید، محمد رو به جای نبی نگذارید، این دوتا یکی نیستند. نبوت در رسالت محمدی ظاهر می شود و غایب می شود. رسالت او این است که پذیرای نبوت باشد وقتی نبوت وارد می شود، ولی محمد همیشه نبی نیست.
رسالت او رسالت نبوی است، مأموریت دارد که پذیرای این نبوت بشود، پذیرای مسافر بشود، پذیرای این پیام بشود. وقتی این پیام وارد می شود، وقتی که انزال در رو می کوبد، در رو باز کند، به روی انزال، به روی وحی در رو باز کند و بگوید وحی وارد شو، چه می گویی؟ یعنی تو پذیرا باش. رسالت تو، مأموریت تو مهمانداری است، اما همیشه که تو مهمان نداری. وقتی مهمانداری مهماندار می شوی، وقتی مهمان نداری همان انسانی هستی که تنها مسئولیتی داری که هر وقت مهمان در زد در رو باز کنی. نمی توان همیشه به او گفت که این آقا کیست؟ این آقا میزبان است. میزبان کی هستی؟ کسی در خانه تو نیست که میزبان باشی. زمانی میزبان هستی که مهمان در خانه تو رو میزند. همین اشتباه رو که ما در مورد نبی و محمد انجام میدهیم، همین اشتباه رو مسیحیان شدیدتر، هزار بار شدیدتر از ما در مورد رابطه روح القدس و مسیح مرتکب این اشتباه میشوند، که مسیح رو روح القدس میدانند، در صورتی که مسیح مؤید است به تأیید روح القدس. روح القدس نیست. روح القدس در مکانیسم وحی مسیحیت در او میدمد به تأیید، به تجهیز و به تجویز. او رو به بعثت می کند در فهم موضوعی که به او وارد می شود و تأیید می کند روح القدس که این فرمان از طرف خداست و درست گرفتی این فرمان رو. اون چی که در ذهن تو مفهوم واقع شده به امر خدا انجام شده، تأیید می شود، پروانه کار می گیرد، در واقع پروانه نبوت می گیرد و عاملی که انزال وحی می کند در وجود مسیح، اون جاده و اون مسیر و اون راه و اون انزال که محملی است که روی این محمل وحی حرکت می کند، به اون جاده و به اون محمل در اصطلاح قرآنی نسبت به مسیح روح القدس گفته می شود که روح خالص است و روح خالص پیام به او می رساند و در وجود او زنده می شود. در واقع به نوعی مکانیسم وحی قرآن اشاره می کند در مورد مسیح. اما اشتباهی که ما می کنیم، خدا کند که من اون اشتباه رو نکنم، اشتباهی که می شود معمولا، که مسیح رو برابر روح القدس محسوب می کنند، درست همون اشکال و اشتباهی که در بین مسلمانان بدون توجه محمد رو با نبی یکی می دانند، در صورتی که این دو انسان، یعنی انسان که چه عرض کنم، ولی دو شخصیت، دو پدیده، دو نیرو، دو عنصر و دو موجود کاملا جدا هستند. در مواقعی با هم متحد میشن، در موارد دیگر با هم متحد نمیشن. بارها و بارها برای شما این مثالهای ساده شیمی رو زدم که یک هیدروژن و اسید و کلور، اینها تا وقتی جدا از هم هستن اون هیدروژن و اون کلوره، وقتی با هم ترکیب میشن میشه اسید کلوریتریک، همون اسید شدید و اسید قوی که در معده ما هست و هضم غذا میکنه. اما وقتی که این هیدروژن از این کلور جدا شد، دیگه اسیدی وجود نداره. اسید زائیده ترکیب این دو هست. هر وقتی که وحی با محمد وصل می شود، صلو علیهم، او نبی می شود.
هر وقتی که وحی تمام شد کارش و از او جدا شد، او بر می گردد و محمد می شود. هزار بار اگر شما سدیم و کلور رو با هم ترکیب کنید، نمک تمام می شود. تجزیه کنید، کلور و سدیم می شود. تا آخر هستی و تا آخر دنیا هم که شما این کار رو بکنید، این قطع و وصل که انجام بشه بین این سه عامل، یعنی کلور، سدیم و نمک، تغییر ایجاد می شود در تجزیه و ترکیبی که این دو با هم دارند. هر زمانی که وحی با محمد ترکیب بشود و او وحی رو در خود بپذیرد و وحی بر او واصل شود، وصل شود به او، صلوا علیهم، نبی می شود. هر وقتی که وحی وجود نداشته باشد، چیزی نیست که دیگه به او وصل بشود. نبی چه چیزی بشود؟ نبی یک شغل نیست. ما عادت داریم که برای چیزها شغل معین کنیم، مثل امام جمعه، امام شنبه، امام یک شنبه، امام بعد از ظهر، امام قبل از ظهر. ما وقتی که یک تعدادی آدم داشتیم که در یک روز به خصوصی اجتماع کردند برای هدف و منظور تذکار خدا در جماعت، یا اصطلاحا نماز جماعت بخوانند، اگر این اتفاق در روز جمعه افتاد، احتیاج دارند که اگر بیش از دو نفر بودند که نماز می‌خواندند، نماز رو به صورت جماعت بخوانند، که ترتیب و فواید اون رو بعدن خواهم گفت. اینها احتیاج دارند که یک کسی اون جلو بیسته، اینها مأموم بشود، او امام بشود و به شیوه او نماز بخوانند، که بین جامعه اسلامی اتحاد و هماهنگی و درک مشترک به وجود بیاید. حال اگر این جمعیت نباشد، جماعتی نباشد، امام کدام جماعت مطرح است؟ اما چون ما ذهن اشتغالی داریم و مرتب سعی میکنیم که برای این اون شغل ایجاد بکنیم، در ذهن ما چنین میرود که ما برای پیامبر هم شغل انتخاب میکنیم، همونطور که برای امام شغل پیدا میکنیم که این آقا کارشان چیه؟ این آقا امام جمعه هستند. الان که جمعه نیست، پس الان امام چی هستند؟ امام جماعت جمعه هستند. نه جماعت وجود دارد الان، نه جمعه، اما امامت شما همچنان برجاست و البته حقوق و مزایای شما هم. نبوت و شخصیت انسانی نبی دو موضوع کاملا منتزع و جدا از هم هستند و چندین سال از خدا می داند، نمی دانم 1400 سال است یا کمتر است یا بیشتر است. آیا زمان پیامبر هم صلوات می فرستادند؟ آیا زمان پیامبر هم از صلوات به عنوان شعار استفاده می کردند؟ آیا صلوات رو بلند می فرستادند یا در دل تسلیم پیامبر می شدند؟ و آیا به خدا می گفتند که تو به پیامبر سلام برسان؟ و آیا در صدر اسلام تا کنون چنین بوده؟ از چه زمانی شروع شده؟ من اونها رو نمی دانم چون نبودم در اون زمان. ولی آیا در زمانی هم که پیامبر حیات داشتند می گفتند که اللهم صل علی محمد و آل محمد؟ آل ایشان رو هم می گفتند، خود ایشان رو هم می گفتند. و اتکاء اینها بر آیه قرآن بود که ان الله و ملائکته یصلون علی النبی، علی النبی. یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه، علیه یعنی به او، برمیگردد به کی؟ به کسی که اصلا اسمش اونجا نیست، به محمد برمیگردد که اصلا محمد در اون آیه وجود ندارد، یا به نبی برمیگردد. یا ایها الذین آمنوا صلوا علی نبی، علیه، به او، و سلموا تسلیما. صحبت شخص در اینجا مطرح نیست و الا شرک مطرح می شود. فکر نکنید که شما تنها هستید ها.
این عادتی که در ما گذاشتن، خود من هم صلوات به محمد میفرستم. ما نباید به هم دروغ بگوییم. این عادت رو در ما به وجود آوردند و هر بار هم که من صلوات به محمد میفرستم، بعد یک مقداری فکر میکنم که حتی من بلد نیستم جمله‌ای بسازم که بگویم اللهم صل علی نبیین. اصلا دهانم نمیگرده. میخوام عرض بکنم که این مشکل شما نیست به عنوان یک بیننده، مشکل این گویندم هست. ذهن من هم از نوعی تعبیرات و تفسیرات و تعاریفی که پدر من، پدران من، همینطور پدران ایشان کردند و تا امروز تمام وجود من رو فرا گرفته، من هم تقریبا راه فرار ندارم، ولی گاهگاهی به فکر میفتم و میگویم خدایا آیا ما واقعا بایستی که به محمد صلوات بفرستیم و الان ما باید به محمد وصل بشویم، الان که محمد رحلت کرده است و آسمان ها رفته است و در بهشت برین جایگزین هست، آیا ما در عالم خاکی هنوز هم باید به شخص محمد، به قالب محمد وصل بشویم و خدا به او وصل است، یا اینکه ما به نبی باید وصل بشویم؟ آیا نبی مانند شخص بشری است مثل همه بشر؟ این بشر مثل همه بشر به دنیا می آید، بزرگ می شود، رشد می کند، مریض می شود، می جنگد، صلح می کند، ازدواج می کند، پیر و فرتوت می شود، از این دنیا می رود و هر کسی که پا به دنیا می گذارد طعم مرگ رو باید بچشد. محمد همین طعم رو چشیده است. یک دورانی در این مقطع بوده، الان نیست. تکلیف ما در ارتباط با این آیه قرآن چیست که ما باید با یک متوفا، با یک مرحوم که از این دنیا رفته است وصل بشویم، یا باید با کتاب او، با نبوت او، با مأموریت او، با پیامی که تلاوت کرده است و خدا اسم اون تلاوت رو آیات الله میگذارد، کلام الله میگذارد که این قرآن است، صلوا علیه، وصل بشوید به نبوت او. نبوت او همین قرآن است، لا غیر. محمدی در اینجا مطرح نیست، قرآنی مطرح است که از دهان محمد خارج شده، که از دهان او و از زبان او صادر شده. به او وصل بشوید که نامیراست. به قرآنی وصل بشوید که مرگ رو نمی چشد. به قرآنی واصل بشوید که ابدی است. ان الله و ملائکته یصلون علی القرآن یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه صلوا علی قرآن و سلموا تسلیما، و سلام کنید به این قرآن، سلامی که دلیل و نشانه بر تسلیم شما به امر قرآن باشد. این مفهوم اون آیه است. اما اگر ما متهم نشویم، خدای ناکرده، به نافرمانی و عدم احترام به مقام رسالت رسول اکرم که درود خدا بر او باد و همیشه ما سلام و درود خدا رو به روان پاک او می فرستیم و این ناشی از شوق ما و سپاس ما و در واقع حق شناسی ما نسبت به شخصیتی است که همه عمر خودش رو در خدمت خدا و خلق خدا قرار داده. کسی که هستی و بشریت در مورد او به اعجاب و احترام نگاه میکنه،
این شخصیت محمدی کسی شک نکنید در عظمت شخصیت او و در بیان من هم امیدوارم که تولید اشکال نکند برای شما، تردید نکنید که من قصدم این است که از عظمت و از شکوه و از شگفت‌آوردنی بودن شخصیت محمد چیزی کسب می‌گذارم و کم می‌کنم. در عظمت و در بزرگی او هیچ کس تردیدی ندارد جز کسانی که نابینا هستند. اما در مورد رابطه هدایت و رابطه راهنمایی مردم، رابطه ارشاد و رابطه بیان وحی و مقام نبوت که مقام الهی است، پیامبر وقتی وحی دریافت میکنه و وحی پرداخت میکنه، یک قالب بشری است که بر یک قالب خدایی پوشش قرار داده. درون او خداست که سخن میگوید. مگر انسان میتواند به زبان خدا سخن بگوید؟ در واقع قالب او رو خدا آریه میکند و از دهان او سخن میگوید. اما وقتی این سخن تمام میشود، محمد محمد میشود، نبی به نبوت خود باقی میماند. نبوت یک امر الهی است، محمد بودن یک امر انسانی است. نباید این دو موضوع با هم مخدوش و مخلوط بشود. ما بعد از دقایق کوتاه باز میگردیم و تبریک میلاد با سعادت رسول اکرم رو با شما در میان میگذاریم و از این مقدمه طولانی به یک جهت خوشحالم و اون این که ما رو از هر نوع شرک خفی دور نگه بدارد و هر بار که بعد از این که مرسوم است در آغاز و پایان و تعقیبات نماز این احترام خوانده می شود، توجه داشته باشید که وصلت و وصال و اتحاد و تسلیم بودن و مسلمان بودن و تابع بودن و عابد بودن متوجه شخص نمی شود، متوجه مکتبی است که اون شخص خود او هم عابد همین مکتب بوده است. یعنی محمد، شخص محمد عابد نبوت محمد بوده است، خود محمد تسلیم نبوت محمد بوده است. یعنی او هم مثل من و شما تابع نبوت بوده است، تابع وحی بوده است، تابع تلاوتی بوده است که خود او از دهانش خارج می کرده و مطلع می شده و محکوم اون حکم بوده و عابد اون معبودی بوده که کلام او از دهان او خارج می شده. اگر ما بتوانیم در ذهنمون اضافات سالهای گذشته رو بیرون کنیم و شخصیت نبوی رو از شخصیت فردی انسانی که نبوت در قالب او جا می گیره، نبوت مظروفی است که ظرف او محمد است، اما ظرف محمد بدون نبوت ظرف انسانی است. وقتی که این مظروف در او وارد میشه، وجود او رو تبدیل میکنه به یک وسیله انتقال پیام خدا، یا در واقع انعکاسی از صورت خدا در آینه هستی. باز میگردیم، با شما خواهیم بود.